سلام. سلام آقای جواد، خوبی شما؟ بله خیلی ممنون. شما خوب دست هستی؟ شما خیلی ممنون، دست شما در نکنه. خیلی خوشحال شدم شما آمدید. خواهش میکنم. بس امروز دیر کی نشدیم استاد، ما سر وقت هستیم، درسته؟ بله. 1 دقیقه 5 دقیقه دیر شد. بله. خب پس ما به همه دوستان سلام و درود میگم. سلام به درود بر همه دوستان که آمدید اینجا. خیلی خوشحال هستیم. ما امروز آمدیم دوباره به نزدیک شما، به جلوی شما که شعر بخوانیم به زبان سانسکریت برای شما. آقای جواد، امروز شما میخواهید شروع بکنید جلسه را؟ بله من میخونم. امروز شما بله اولین که شعر شما را بخوانید، شعر خودتون را شما بخوانید، شعر زیبای خوب شما، که بعد از آن ما در مورد وزن سانسکریت و وزن فارسی صحبت میکنیم. وزن سانسکریت و وزن فارسی صحبت میکنیم بعد از شعر خواندن ما. بله. ما غزل بله بخوانیم جان. بله بخوانید. یک غزل هست که چند روز پیش گفتم. خیلی عالی. سپیده سرزده آمده است به شب نشینی روی شما، سپید بخت شد آخر سر هر آن که آمد سوی شما. آفرین. سفال جسم من از چه پر است، شراب عشق همیشگیت تمام چشمه معرفت است ترشحات سبوی شما. شدیم ما همه مست حضور، دعای ما شده شعر و شعور، شده از ساکن عالم غیب هر آن که آمد کوی شما. سر از زوال درآوردیم، جهان به زیر پر آوردیم، سری به مسلخت آوردیم فدای یک سر موی شما. به اسم اعظمتان سوگند زدی مرا به خودت پیوند، به جاودانگیت سوگند شدیم سر مگوی شما. خیلی ممنون. به بسیار عالی آقای جواد، شعر شما خیلی خوب بود. دست شما در نکنه. خیلی ممنون. خواهش میکنم. شما هم شعرتون رو بخونید برای دوستان. دست شما در نکنه میکنم. امروز شما نت کم دارید، نت شما کم ضعیف است امروز. خوبه؟ نمیدونم برای شما ضعیف میاد. نه یکم ضعیف میاد. صدای میشنوی؟ صدای من میشنوی شما قشنگ؟ بله. خیلی خوبه. بسیار نه. این که من شعر من بله چرا آمد، چرا صدای شما آمد. این تصویر هست، یک بار تصویر کم اون شده بود، ولی خوبه. شعر شما که خوب بود، شنیدیم ما. این که شعر من هست آقای جواد، این من نوشتم در مورد گنگ، رود گنگ. ما شما که میدونید ما رود گنگ داریم. رود گنگ که برای هندوها رود مقدس هست. ما که هندو هستیم، برای هندوها رود گنگ مقدس هست. من این شعر شنیدم، یک غزل هست، این یک شعر هست. در اینجا 7 بیت نوشتم من. در این 7 بیت در مورد خدای گنگ نوشتم. خدای گنگا، ما میگیم گنگا میگیم گنگا، و این به فارسی که گنگ و گنگا خونده میشه. این در مورد همون است، خدای گنگا. اسم این شعر را من نوشتم گنگای من گنگم. من برای دوستان این میخونم. سلام من دعای من شدی ویدا توی گنگم. وید یعنی ما وید داریم. وید که برای ما کتاب مقدس هست، قدیمی هم هست. در هند قدیم ترین کتاب در هند هست ویدا، که ریگ وید، یجوروید، ساموید، اتھروید داریم ما. همون در مورد وید گفتم که سلام من دعای من شدی ویدا توی گنگم. مفاعیلون در همین وزن هست. مفاعیلون 4 بار مفاعیلون هست، در همین وزن نوشتم.
सलामे मन दुआए मन शुदी वेदा तुई गंगम दिलम ए रस्तगारे मन दरिन दुनिया तोई गंगम दिलम ए रस्तगारे मन तोई दुनिया दरिन दुनिया तोई गंगम बेहिश्ती हस्त यो हाला बे दुनिया आमदी दानम बेहिश्ती हस्त यो हाला बे दुनिया आमदी दानम जहान दरदस्त दरमानम तुई जाना तुई गंगम मुकद्दस रूद दर हिंदी बराए हिंदुआन बरतर तो बुर्दी रूह मन राता खुदा बाला तुई गंगम तुई गंगाए मन गंगम तुई जानान मन जानम मनम जूई वली साकिन दरिन दरिया तुई गंगम अजीजे हक के शिवाई बेताजश हम नशीन बा माह शिव यानी खुदाए शिव माँ खुदाए शिव दारी शिव हस्त खुदाए माँ हस्त की गंगा बालाए खुदाए शिव हस्त माह व गंगा माँ की माँ हस्त व गंगा हस्त इन हर दो ताज खुदा बालाए ताज खुदाए शिव हस्त मैं बस इन रविश्तमन अजीजे हक के शिवाई बेताजश हम नशीन बा माह दुआई बा खुदा दारी खुद मौला तुई गंगम रवानत तीर तर अजबाद तूफान दे तरस तूफान दरिन दुनिया मनम पस्तो तुई वाला तुई गंगम मनम खुद माह दर इश्के मुकद्दस रूद गंगा मनम खुद माह दर इश्के मुकद्दस रूद गंगा तुई जाहिर चुदर बातिन शुदी पैदा तुई गंगम तुई जाहिर चुदर बातिन शुदी पैदा तुई गंगम सलामे मन दुआए मन शुदी वेदा तुई गंगम दिलम ए रस्तगारे मन दरिन दुनिया तुई गंगम हमिन इन शेर मन बोध शेर दर मोरदे गंग बोध खैली मामनून दस्तشما در نکنه استاد دستشما در نکنه خیلی ممنون رود گنگ برای چی مقدسه به ایران جان بگید که رود گنگ برای چی بهش میگن رود مقدس که ایران بله ببینید ما در مورد رود گنگ داستان هست که اگر ما گنگ را کلمه گنگ را جدا میکنیم میگه गम बेमाने हस गुनाह उनकी गमरा मी बरद यानी गुनाहरा पाक गुनाहरा az इंसान खुद पाक मी कुनाद उनरा मिगिम गंगा इन गम कलमे दो हस गम व गंगा हमिन गमगा मिशे गंगा हमिन गमगा खानदे मिशे गंगा इन माने इन कलमे गंगा बोध अलम दास्तान चे जो दास्तान कदीमी मादारीम की गंगा जाए गंगा बेहिश्त बोध जाए गंगा बेहिश्ती az behisht be जमीन आमद बबीन az behisht रवाने गंगा खैली तेज बोध अगर गंगा इन दास्तान मन दास्तान बेशमा कि रवाने गंगा खैली तीज बोध बिनावर इन अगर az behisht az फिक्र करदन कि बेहिश्त बाला हस आसमान हस जाय कुजा हस नमीदुम कुजा हस वली बाला हस az behisht वक्त के गंगा बे जमीन आमा खास कि बे मी आयद on हम एक दास्तान हस कि चजुरी गंगा az behisht be जमीन आमद इन हम एक दास्तान हस वली मन में बेशमा कि वक्त के गंगा खास कि az जमीन बे behisht में az behisht be जमीन में आयद उनके रवान खैली तेज बोध on वक्त बोध बस वक्ती का बाला बे जमीन कैद इन जमीन रा दो तकसीम में कुनैद इन जिनके रवान खैली तेज बोध इन जमीन रा दो किस्म तकसीम कर बस खुदाए शिव गुफ्त कि इश्क ना दारे az behisht में आयत गंगा बे सरे मन में आयत बाद on as सरे मन बे जमीन में आयत कि मन रवाने गंगा रा खुद रवाने गंगा की हस on हर कस की जहमत की रहत on जहमत रा मन खुदम बे सरे मन बे सरे खुद बेगिरम व बाद on गंगा az मन बे जमीन में आयत कि जमीन बे दो किस्म तकसीम नमीशे व जमीन
बराए जमीन चीजें बदनमिश है। बस बिनाबरीन गंगा अव्वल अज बहिश्त बे सर खुदाए शिव आमद व बादज ऑन अज खुदाए अज सर बे जमीन आमद। बिनाबरीन मादारिम कि खुदाए शिव गंगा बालाए खुदाए शिव हस्त अलम बे दर शेर हम नविश्ता मन दर इंजा की शेर हम नविश्ता कि अजीज हक के शिवाई बे ताजस हम नशीन बा अजीज हक के शिवाई बे ताजश हम नशीन बा माह दुआई बा खुदा दारी यो खुद मौला तुई गंगा। इनकी मन हमन दरमुर्दे हमन कम नविश्तमिंजा के चुन की गंगा हस्त ओन बालाय सरे खुदाए शिव हस्त व बादजोन बे जमीन आमद व इन बराए चे सवाल हस्त की बराए चे आमद बराए इनकी एक पादशाह बोध भागीरथ इसमश बोध भागीरथ और भागीरथ रियाजत का तीसरे भागीरथ पिसरान पिसराने भागीरथ मूर्द बस एक ऋषि बोध कसी ऋषि बोध चिनिगम उनरा खली रूहानी कसी रूहानी बोध ऑन रूहानी बाले उन रूहानी बोध ऑन रूहानी बे भागीरथ मी गुयत कि तो बराए दुआए गंगा कुन अगर तुम गंगा अज बहिश्त इंजा मी आयद पिसराने तोरा रिहा में कुने गुनाहे पिसराने तोरा पाक में कुने चूंकि गंगा हस गंगा गुनाहरा पाक में गंगा गुनाहरा पाक में कुने गंगा हस गुनाहरा पाक में कुने यानी कच्चे में से यानी रूह रा रस्तगार में कुने जैसे कबल हम दरमोदे गंगा एक हम गुफ्ते बोदम की रूह रा पाक में कुने रस्तगार में कुने जान रा बे जान मीरा सानद असल रा बे असल मीरा सानद इन इन इंजुरी हस्त बस ऑन गुफ्त ऑन रूहानी गुफ्त बे भागीरथ की तो बराए दुआए गंग इबादत कुन बराए बराए रूदे गंग इबादत कुन की गंगा अज बहिश्त अज स्वर्ग अज बहिश्त बे जमीन में आयत व पिसराने तोरा रिहा में कुने कि मुर्द हस और रिहा में कुने रस्तगार में कुनत खूब बस भागीरथी भले भागीरथी खैली ज्याद खैली सालहा दुआ बादजोन उन गंगा शाद शुद खुशहाल शुद व अज बहिश्त बे जमीन आमद बा तरीके खुदाए शिव बे जहीन आमद व उन पिसराने भागीरथ रिहा कुन और रस्तगार कुन बिनाबर इन गंगा ईस में दीगरे गंगा रुदे गंगा भागीरथी हस्त माँ गंगारा भागीरथी मिगुइम चरा भागीरथी मिगुइम चुन के भागीरथ उन शक भागीरथ पादशाह बोध उन पादशाह गंगारा बाद तरीके दुआ कर इबादत कर दुआ गंगारा अज बहिश्त बे जमीन आबोद बिनाबर इन गंगारा इसमें दीगरे गंगा भागीरथ तारीमा खरी जात गंगा इसमें गंगा दारिम जानवी दारिम भागीरथ दारिम अमृता दारिम अमृत यानी कि रस्तगार में कुने सुधा दारिम सुधा हम खुद के अमृत हस खरी जात इसमें दारिमा बस इन गंगा बेमानिए रस्त जिंदे करदनीस मर्दुम रा जिंदे न भी कुनत गंगा गुनाहान रा गुनाह है ने मर्दुम रा अजबैन में बरद व उन रास्तगार में कुने इन एक दास्तान है इन दास्तान हिंद फलसफे नीस इन फलसफे नीस वक्ती के माफ दर फलसफे में और ये कम फर्क में कुने इन दास्तान हस एक एतकादे हिंदुहा हस एतकादे माँ हस इंजुरी इन धर्म बस इन जान اسپر همین مرده ها رو میریزن تو رود یا بله بنابراین دلیل همین است که ببینید ما هندوها چه کار میکنن وقتی که هندوها میمیرند اون را بدن را میسوزانند اونها چرا میسوزانند چونکه آتش برای هندوها آتش مقدس هست آتش مقدس اون را میسوزاند این هم اعتقاد هست که آتش चूंकि आतिश खुद पाक है और वक्ती के दर दाखिले आतिश का सिमियात उन्हें पाक में कुने दाखिले आतिश का सिमियात उन्हें पाक में कुने खूब में कुने वह बादज की दाखिले आतिश में क्या बदन की वक्ती के हमें मी सूजान बादज ऑन की चीज़ी में खाक में मुने और खाक रा दर रूदे गंग में दहत रूदे गंग व इन एतकाद है रूदे गंग में दहत की एतकाद है कि रूदे गंग मन खाक दादम यानी इन रूदे गंग रूहशरा रिहा में कुनाद रस्तगार में कुनाद इन एतकाद हस्त इन है
آتش آتش هم برای هندوها خیلی پاک است. برای زرتشت هم آتش خیلی مهم است. برای زرتشت داریشون پاک است. برای هندوها هم آتش خیلی پاک است. ما ریگوید داریم، ما ویدا داریم، ریگوید، یجوروید، ساموید، اثروید. در ریگویدا کی اول سوکت هست. سوکت یعنی اول دعا هست درباره ریگ آتش هست. اول دعا که میگوید در مورد آتش دعا نوشته شده است. آتش خیلی مهم است. برای هندوها آتش خیلی مهم است. وید برای ما مقدس است که خیلی خوبه. اینجوری هست استاد. زرتشتی ها هم خیلی مقدس. جان؟ برای زرتشتی ها هم خیلی مقدس است. بله برای زرتشتی هم آتش خیلی مقدس است. خیلی اونها هم که اوستا زرتشتی. جان بفرمایید. ما تو مساجد ما مسلمان هم یه جایی هست بهش میگن محراب. بعضیا میگن این محراب از 2 کلمه تشکیل شده. مهر یعنی خورشید، آبم که یعنی آب. این دو خیلی برای انسان ها باعث پاکیشون میشد. بله محراب، مهر و آب. چه خوبه. مهر یعنی خورشید. اون خورشید نماد آتش هست. خورشید خود نماد آتش هست و آب نماد گنگ هست. مثل اگر شبیه ما یکم شبیه بکنیم، محراب کی مهر یعنی خورشید یعنی آب، خورشید یعنی آتش. آتش که ما برای هندوها هم آتش خیلی مهم است. برای زرتشت هم آتش خیلی مهم است. اینجوری. و محراب وقتی که آب میگویید، آب رودگنگ آب هست. رودگنگ کی آب هست. اونها مقدس است. خیلی شبیه است محراب. و برای شما هم برای شما محراب خیلی مهم است. بله مسلمان‌ها جلوی محراب نماز میخونن همیشه. پس این که مقدس است. فکر مقدس است محراب. بله بسیار عالی. بسیار عالی. امروز درباره وزن سانسکریت و فارسی می‌خواستیم صحبت کنیم. بله بعد از که استاد الان که ما وقت داریم، بعد از اون که در مورد وزن صحبت می‌کنیم، یک بار دیگر که دوستان آمد برای دوستان یک بار دیگر شعر خودمون را یک بار برای دوستان دوباره می‌خوانیم. اول شما شعر خود زیبای خود را دوباره بخوانید که بعد از اون من می‌خوانم. اول شما بخوانید. از همان کتاب میخوانی شما که کتاب شما چاپ شده است؟ از همان کتاب میخوانی یا این جدید نوشته؟ شعر جدید نوشته دیگه؟ جدید نوشتیم مسلم. این جدید نوشته. بسیار عالی. خیلی خوب. بخوانید دوستان. یک غزل. سپیده سرزده آمده. صدای بلند بخوانید استاد که خوب میشه. سپیده سرزده آمده است به شب نشینی روی شما. سپید بخت شد آخر سر هر آن که آمده سوی شما. سفال جسم من از چه پر است، شراب عشق همیشگیت. تمام چشمه معرفت است ترشحات سبوی شما. شدیم ما همه مست حضور، دعای ما شده شعر و شعور. شده از ساکن عالم غیب هر آن که آمده کوی شما. سر از زوال در آوردیم، جهان به زیر پر آوردیم. سری به مسلخت آوردیم، فدای یک سر موی شما. به جاودانگیت سوگند، زدی مرا به خودت پیوند. به اسم اعظمتان سوگند، شدیم سر مگوی شما. آفرین. بسیار عالی. وزن چه بود استاد؟ شعر که شما خوانده در این شعر شما وزن چی کدوم بود؟ وزن مفاعل فعل فعل. مفاعل فعول فعول. نه فعول نیست، فعل. فعلون. بله. مفاعل فعلون. بله. خیلی خوب. شعر شما که خیلی خوب بود، خیلی عالی بود. دست شما در نکنه. دست شما در نکنه. خیلی عالی. حتما قبل من شعر من را میکنم. قبل از اینکه ما در مورد بحر وزن، در مورد وزن سانسکریت و فارسی صحبت میکنیم، شعر خودم را برای دوستان یک دیگر دوباره میکنیم. این شعر من که گفتم در مورد رود گنگ هست میکنم.
सलामे मन दुआए मन शुदी वेदा तुई गंगम दिलम ए रस्तगारे मन दरिन दुनिया तुई गंगम बेहिश्ती हस्तियो हाला बे दुनिया आमदी दानम जहान दर दस्त दरमानम तुई जाना तुई गंगम मुकद्दस रूद दर हिंदी बराए हिंदुयान बरतर तो बुर्दी रूह मन राता खुदा बाला तुई गंगम तुई गंगाए मन गंगम तुई जानाए जानान मन जानम तुई गंगाए मन गंगम तुई जानान मन जानम मनम जूई वली साकिन दरिन दरिया तुई गंगम अजीजे हक के शिवाई बेताजश हम नशीन बा माह दुआई बा खुदादारी ओ खुद मौला तुई गंगम रवानत तीज तर अजबाद तूफंदे तरज तूफान दरिन दुनिया मनम पस्तो तुई वाला तुई गंगम मनम खुद माह दर इश्के मुकद्दस रूद गंगाम मनम खुद माह दर इश्के मुकद्दस रूद गंगाम तुई जाहिर चुदर बातिन शुदी पैदा तुई गंगम तुई जाहिर चुदर बातिन शुदी पैदा तुई गंगम इन हफ्त बेतबूद दर मौद खुदाई दस्त शमा दर नकुन उस्ताद अलॉन मा सोहबत निकुनीम दर मूरद अलॉन दर मूरद वज़न सोहबत निकुनीम मन वजन संस्कृत की दारी माँ बराए दोस्तान एक वजन आवर्दी बराए दोस्तान कि इन हर दो शबीह است در संस्कृत हम शबीह است در फारसी हम शबीह در हर दो जबान शबीह است در संस्कृत این را ما میگیم ونسست छंद در संस्कृत این را میگیم ما ونسست छंद و در فارسی چه میگیم استاد شما بگید این اسمش عربی میذارن عروض فارسی اسم عربی است رجز بحر رجز مسدس مخبون مزار خیلی اسم طولانی داره خیلی اسم طولانی برای من بله برای من همین اسم یاد گرفتن خیلی سخت بود بله بحر رجز مسدس مخبون مزال خیلی طولانی بود ولی شبیه همین شبیه وسنت تلقا هست بله جان اول شما بگید بعد من در مخبون یعنی حرف ساکن رو ور می‌داریم مزال یعنی مستفعلان رو به مستفعلاتون تبدیل می‌کنیم میگم مزال رجز هم که وزن مستفعلان بود اسمای سختی داره یک اسمای خیلی سخت بود بگید تا بقیه نه خواهش میکنم مشکل نیست اول من میگم در مورد من میگم اول بله بفرمایید چشم ببین این که در مورد شعر وزن گفته شما که این وزن همین وزن ما در संस्कृत داریم در زبان संस्कृत داریم و اسم بنامیم ونسست छंद ونسست به معنی چه میشه ونسست स्था धातु ریشه هست در ونسست स्था ریشه هست ریشه स्था یعنی तिष्ठन स्था یعنی استاده तिष्ठ و استاده این هم सभी استاده است स्था یعنی استاده اون این एक वजन هست که این एक वजन هست که یواش استاده هست یک جا استاده هست و میره دوباره میره یک جا می استاده دوباره میره یک جا می استاده دوباره میره اینجوری ونسست छंद را از استاده ما اینجوری کم میفهمیم و این 12 تا حرف داره این ونسست هست छंद هست که 12 تا حرف داره در هر مصرع ببین ما در संस्कृत در فارسی که بله 12 حرف داره یا 12 هجا داره آن همین حرف هم 12 حرف داره و در فارسی همان هجا میشه 12 حرف که ما در संस्कृत داریم همان در فارسی هجا میشه 12 تا هجا میشه فهمیدید آن همینه ما در संस्कृत این را میگیم वार्णिक छंद वर्ण यानी حرف ما در संस्कृत दो تا वजन داریم वार्णिक و मात्रिक
این وارنیک هست. وارنیکی با حرف میره، وارنیک به طریق حرف میره. جای حرف مهم است. برای در وارنیک چند جای حرف خیلی مهم است. اگر اول لઘو هست، اول کوتاه هست، بعد از بزرگ هست، بعد از بزرگ هست، بعد از کوتاه هست، یعنی بزرگ کوتاه بزرگ کوتاه. این بزرگ کوتاه اینکی جا هست، اینکی جای بزرگ کوتاه است. این در مصر دوم همینجوری باشه. بزرگ کوتاه در مصر دوم هم باشه. جا خیلی مهم است. در وارنیک چند جا خیلی مهم است. این ونسست چند که به شما گفتم این همان وارنیک است. جا خیلی مهم است. بله وزن عروسی. وزن عروسی همونه. این وارنیک یعنی همونه وزن عروسی. جان اون ماتریک میشه وزن هجایی فکر کنم. بله اون ماتریک وزن هجایی میشه. ماتریک درسته. اون ماتریک وزن اون هجایی میشه. خب پس اول ببینید در فارسی دو تا مصرع دارید، مصرع اول و مصرع دوم. در بیشتر دو تا مصرع داریم. ما در سانسکریت بیشتر 4 تا مصرع داریم. اون 4 تا مصرع را پاد میگیم. پاد یا چرن. یک چرن، دو چرن، 3 چرن و 4 چرن. اینجوری 4 تا چرن می‌داریم ما. اون چرن را میگیم پاد. که در فارسی در اونجا کجا در کتاب البرونی نوشته بود. البرونی که در مورد چند بحر هند نوشته بود، در اونجا این همون ببخشید ابو ریحان البرونی همون که البرونی نوشته بود در کتاب خود در مورد وزن. اونجا پاد را پا گفته بود. اونجا پاد را پا گفته بود که در سانسکریت پاد یعنی پا. 4 تا پا داره. یاد دارید دوستان شما؟ بله. یعنی هر بیت 4 مصرع. هر بیت 4 مصرع. آفرین. هر بیت 4 مصرع داره. خب و این یک مصرع کی وزن داره همان وزن در مصرع دوم داره، مصرع سوم داره و مصرع چهارم داره. یعنی هر در یک بیت 4 تا مصرع داره و همه 4 تا مصرع یک وزن داره که وزن اول هست. در سانسکریت ردیف و قافیه این قانون نیست که هر بیت ردیف و قافیه باشه. در سانسکریت ردیف و قافیه این قانون نیست. جدید که آمد، جدید الان که ما در جدید ها می نویسند شعر اونجا می آید، ولی در سانسکریت ردیف و قافیه این نیست، نداریم ما. پس من گفتم در مورد ونسست صحبت میکنم که وزن ونسست چجوری است. وزن ونسست هست جتوت ونسست مدیر تمجرو. جتوت ونسست مدیر تمجرو. اگر شما ببینید، من به دوستان این نشون میدهم، به دوستان این چیز را نشون میدهم. ببینید این را میبینید استاد کاشان؟ این را دیده میشه؟ خوب دیده نمیشه. الان نزدیک میکنم. یکم تار دیده میشه. خب بخونید ما میفهمیم. اگر خوب دیده نمیشه پس میخونیم. این همین است. جتوت ونسست مدیر تمجرو. یعنی اینجا اگر شما ببینید اول اینجا چیه؟ کوتاه است. اول کوتاه است، بعد از آن بزرگ هست، کوتاه است، بعد از آن 2 تا بزرگ هست، یک کوتاه هست، بزرگ هست، کوتاه است، بزرگ، کوتاه، بزرگ. 12 تا حرف داره یا هزا داره. 12 تا هزا داره در سانسکریت. و همین را در فارسی چجوری میبینیم؟ مفاعیلون، مفتعیلون، مفاعیلون. در فارسی همینه. مفاعیلون. بله. تو سانسکریت رکنا 3 هجا داره. تو فارسی 4 تا. تو فارسی 3 تا هم هست، 4 تا هست، 5 تا هم هجا هست. ولی این معادل فارسیش میشه مفاعیلون، مفتعیلون، مفاعیلون. 4 تا. بله. من یه شعر همینجوری به این وزن گفت: سلام ما را برسان به عاشقان، شراب ما را بچشان به عاشقان. مثل همین وزن سانسکریت میشه. این در همین وزن بود؟ بله. این که گفتید بحر رجج مسدس مخبون مزال. بله. اینقدر چرا اینقدر بزرگ اسم نوشته؟ خیلی سخت است برای ما خوندن، ولی اشکال نداره.
ما میتونیم یاد بگیریم، مشکل نیست یاد بگیریم. این که شما شعر خواندید استاد، این شعر در همین وزن بود؟ مفاعیلون، مفتعیلون، مفاعیلون. بله. دوباره بخوانید این شعر را. سلام ما را برسان به عاشقان، شراب ما را بچشان به عاشقان. آفرین آفرین. این مال شما هست؟ این مال شما هست؟ بله خیلی خوب، دست شما در نکنه، این شما نوشت. در این وزن، این مفاعیلون، مفتعیلون، مفاعیلون، در این وزن در فارسی کم شعر پیدا میشه، درسته؟ کم شعر پیدا میشه، خیلی کم پیدا میشه. یک شعر فقط پیدا کردم تو کتاب، اون شعر هم بخوانید در کتاب فرهنگ عروض دکتر شمیسا. این شعر فقط زمین معبد نبود از آسمان، چنان که بخل تو ز تو معبده. این شعر شاعرش معلوم نیست که شاعر است که معلوم نیست، ولی یک سی شعر پیدا کردید که در همین وزن بود، وزن تو همین وزن سانسکریت. همین وزن سانسکریت بود. خیلی عالی، خیلی عالی. یک شعر که پیدا شد، یک شعر که پیدا شد. خیلی خوب بود. بله. من الان یک چیزی من جان شما چند تا شعر سانسکریت بخونید ببینیم چقدر شبیه. چشم حتما من برای مثال چند تا شعر سانسکریت و هندی ما این همین وزن را، همین وزن که شما گفتید بحر رجز مسدس مخبون مزال، همین وزن همین که ما در سانسکریت گفتیم ونسست چند ونسست و ونسست که می گفتیم جتاو تو ونسست مدیری تمجرو، جتاو تو ونسست مدیری تمجرو. این وزن بود. این هر دو یا وزن هر دو یکی است، ولی یک چیز هست، یک چیز فرق داره. من که گفتم جتاو تو ونسست مدیری تمجرو، اینجا سه تا حصہ داره، سه تا حرف است که در یک گروه، چهار گروه است. جتاو تو ونسست مدیری تمجرو، جتاو تو ونسست مدیری تمجرو. چهار تا گروه است در اینجا، ببینید چهار تا گروه است و این هر چهار تا گروه سه تا حصے داره، سه تا حرف داره، سه حرف داره. یعنی در همین 12 تا هست در سانسکریت، ونسست 12 تا هست و کوتاه بزرگ شبیه فارسی است، مشکل نداره، هر چیز درست است. ولی یه فرق کجا داره؟ فرق این داره که ما در سانسکریت سه گروه داریم، سه حرف را در یک چهار گروه داریم و هر گروه سه حرف داره، سه حصے داره. ولی در فارسی سه داره و هر گروه چهار حرف داره، چهار حصے داره. مفاعیلون چهار حرف داره، مفتعیلون چهار حرف داره، مفاعیلون مفت چهار حرف داره، درسته؟ چهار حصے داره. مفاعیلون چهار حصے داره، مفتعیلون چهار حصے داره و مفاعیلون این هم چهار حصے داره. چهار حصے داره ولی 12 تا حصے شد. حرف 12 تا حصے شد که ما در سانسکریت حرف میگونیم 12 تا حرف شد، ورنه شد حصے شد. ولی بله ما تو فارسی 4 هجای اسم گذاریم، بعضی وقت مثل فعولون 3 هجا داره. فعولون مثل فعولون 3 هست. این کی ولی این کی 4 هجا داره و 4 اینم میتونیم یه چیز دیگه میشه. بله چی میشه؟ فعول مفعول فعول فاعل. فعول مفعول فعول مفعول فعول فاعل. فاعلون. فعول مفعول فعول فاعلون. فعول مفعول فعول فاعلون. فعول مفعول فعول فاعلون. جتاو تو ونسست مدیری تمجرو. فعول مفعول فعول فاعلون. فعول مفعول فعول من میخوام ریتم را یاد بگیرم. من میخوام این ریتم خیلی مهم است. اگر ریتم را یاد گرفتیم، ما ریتم فهمید، ریتم سانسکریت و ریتم فارسی هر دو را فهمید، آسان میشه، خواندن فهمیدن آسان میشه. جتاو تو ونسست مدیری تمجرو. فعول دوباره بگید استاد، فراموش کردم. فعول مفعول فعول فاعل. فعول مفعول مفعول فاعل. فعول مفعول فعول فاعلون. فعول مفعول فعول فاعل. فاعلن. فاعلون. فعول مفعول فعول فاعل یا مفاعل مفتعل مفعول.
شما که چند بار عوض میکنه استاد. بله. خیلی خوبه، خیلی خوبه. این چیز هر وقتی که من کتاب ما داریم کتاب می نویسیم، این چیز هر می نویسیم، این هر چیز هر می نویسیم ما در کتاب خود. این چیز که خیلی برای کمک میکنه. پس این ما الان من مثال برای در سانسکریت شلوک میکنم. ما در سانسکریت خیلی زیاد شلوک داریم، خیلی زیاد شلوک داریم در مورد ونساز که در وزن ونساز نوشته. شلوک یعنی شعر، شلوک یعنی شعر میشه. एक माँ दारी में किताब किरातार्जुनियम माँ एक किताब भारवी नविशंदे किताब किरातार्जुनियम भारवी. इन किताब की बख्श अव्वल हस्त इन कामिल बख्श अव्वल दर हमीन वजन वंशस्थ छंद दर हमीन वजन नविष्ट शुदे मन इन शेर संस्कृत चंद दोषेता श्लोक दोषेता शेर बेतरामी खाना वली एक जाले बाले مثل شاهنامه که همش تو یک فصل از اول تا آخر. نه शाहनामे की از اول تا आखिर एक वजन है, वली किरातार्जुनियम इन किताब किरातार्जुनियम है कि चंता बख्शदार है. एक बख्श अव्वल एक बख्श हमीन वजनदार है, बख्श दुबम वजन दीगर दार है, बख्श सिबुम वजन दीगर दार है, बख्श चहारुम वजन दीगर दार है. हमें शेर है इन फिक्र विक्रम की हिज्जा या सर्गदार है, हिज्जा था या 20 था किस्मत दार है. इन किताब किरातार्जुनियम वह हमें वजन दीगर दार है. दर एक वजन दर एक किस्मत तो फिक्र विक्रम के सद हुदूदन 70 श्लोक सद या सदो दवाजदा पंजाता सदो दवाजदा बेत बाले सद या सदो पंजा बेत शेर हस्त शेर यानी शेर नहीं बेत है, श्लोक है. एक श्लोक दो श्लोक एक बेत दो बेत से बेत इंजुरी है. शेर की कामिल उनमें है एक गजल रामिगम शेर ना बेत है. पस मन में खुना अब्बल एक इंची है इन दर मोर्द खुदाए शिव हस्त व अर्जुन हस्त. किरात खुदाए अर्जुन रा गुफ्ते खुदाए शिव रा गुफ्ते हस्त किरात व अर्जुन रा की दुनी भगवत गीता अर्जुन हस्त कृष्णा हस्त. अर्जुन एक शख्स महादशा एक अर्जुन एक शख्स महाभारत हस्त. इन हमें किताब जान इंसान मुकद्दसी खुदाए शिव के खुदाए शिव हस्त व अर्जुन नी तो बेगी इंसान मुकद्दस है वाली उनकी एक शख्स है. एक शख्स हस्त कि शख्स जंगजू आदम हस्त आदम जंगजू. इन दर मोर्द हमोन हस्त इन हम दर मोर्द हमोन हस्त किताब इन किरातार्जुनियम अलॉन आज ऑन किताब चंता बेत रामी खुनम श्लोक रामी खुनम बराय दोस्तान की दर हमीन वजनस वंशस्थ हस्त मिगम जतो तु वंशस्थ मुदीरित माने इन एक रिद्म दारे जतो तु वंशस्थ मुदीरितम जरो जतो तु वंशस्थ मुदीरितम जरो अलॉन गोष्ठ ने दर हमीन वजन में आया. श्रियः कुरूणामधिपस्य पालनी जतो तु वंशस्थ मुदीरितं जरो श्रियः कुरूणामधिपस्य पालनी प्रजासु वृत्तिं यमयुङ्क्त वेदितुं सवर्णलिंगी विदितः समाययौ युधिष्ठिरं द्वैत वने वनेचरः. इन एक बेत बोध इंजुरी मी खाना इंजुरी इन हमीन रिद्म मी खाने महा हमीन रिद्म मी खाने कि इन वक्ति के बाद रिद्म मी खाने खानदान हम आसुन मिशे फैमिदन हम आसुन मिशे हर बेत की हस्त अगर उन बेतरा मादर हमोन रिद्म मी खाने इन खानदान हम आनु आसुन मिशे व फैमिदन हम आसुन मिशे फारसी में हमें जुरियस बाले दर हमें जमान है कि अगर शेर नबिश्ते शुदेस ऑन शेर राशमास दर हमोन रिद्म व दर हमोन वजन बेखानी शुमा फहमीदन व खानदान हर दो आसुन राहत है. अलम श्लोक के दोम रामी खानम कृत प्रणामस्य मही भुजे दिताम सपत्नेन निवेदयिष्यतः न विव्यथे तस्य मनो न हि प्रियं प्रवक्तुमिक्षन्ति मृषाहितैषिणः दुषा विघाताय विधातुमिक्षतो रहस्य नुज्ञामधिगम्य भूभृतः ससौष्ठवौदार्य विशेषशालिनी विनिश्चितार्थामिति वादमाददे. दर हमीन वजन है एक वजन है इन खली ज्यादा है हमीन खली ज्यादा है. इन हमें श्लोक बोध दर श्लोक शेर एक शेर बोध एक पेद बोध एक दीगर संस्कृत में खुना क्रियासु युक्तैर नृपचार चक्षुषो न वांछनीया प्रहवोनुजीविभिः अतोर्हसि क्षन्तु मसाधु साधु वा हितं मनोहारि च दुर्लभं वचः.
ये हमें इन संस्कृत बोध इन हमें संस्कृत बोध खुंदम तथापि जिहिम सभवज्जिगीषया तनोति शुभ्रम गुण संपदा यशः समुन्नयन भूति मनार्य संगमात् वरम विरोधोपि समम महात्मभिः। इन हमें संस्कृत बोझो अलॉन 2 से 10 हिंदी में खुनेम 2 से हिंदी में खुनेम शेर हिंदी बेते हिंदी में खुनेम कि हमिन वजन हस जतौ तो वंशस्थ मुदीरी तम जरो हमिन वजन हस बिना चले मंजिल क्या कभी मिली जतौ तो वंशस्थ मुदीरी तम जरो बिना चले मंजिल क्या कभी मिली बाहर आई तब ही कली खिली कशीश मानो दिल में कहीं पली जुबान की वो सच बात हो चली भला किया काम कला मिला चला सदा ढला साख बना सिला पला हिला हिला कष्ट कटा झूला टला फिदा हुआ ताज सदा खरा फला। इन संस्कृत इन हमें जुरी है हिंदी बेअक्षर इन हिंदी बोल हमें जुरी है विचार अच्छे ही हमें सदा रहे जान उर्दू ना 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 दर इन वजन उर्दू कम पैदामिश है दर इन वजन उर्दू नीस्त इन वंशस्थ छंद बाद भाषा मन ना तुनिस्तम पैदा करदाम मन कम दीदाम अगर भाषा की नमी दुना वली मन ना तुनिस्तम की दर जवान उर्दू इन इंजुरीज इन दर इन वजन शेरा वंशस्थ पैदा तुनिस्तम बेकुनम मिसले फारसी दर फारसी हम कम हस दर उर्दू हम खली कम हस या मन ना तुनिस्तम पैदा बेकुनम दर उर्दू दीगर बेबनी देख हिंदी हस विचार अच्छे ही हमें सदा रहे अमोल बोली मुख से सदा कहे विकार सारे मन से निकाल ये समाज पूरा मिलकर सवारिये। इन हमिन बा हमिन रिद्म में खुनिम रिद्म खली खूब है रिद्म खली दोस्त दास्तनी हस मा इन रा खली खूब में खुनिम दोस्त दास्तनी हस। तो हिंदी हम शेर बीवज दاریم जान تو هندی هم شعر بیوز داریم مثل فارسی शेर बीवजन शेर बीवजन अब दर हिंदी मा दारिम मा दर हिंदी शेर बीवजन दारिम इन शेर बीवजन रामिकीम छंद मुक्त काव्य छंद मुक्त छंद यानी वजन मुक्त यानी न दारे मुक्त यानी बेदूने वजन छंद यानी वजन मुक्त यानी बेदूने काव्य यानी शेर बेदूने छंद शेर बेदूने बहर अलॉन जदीद हा दर संस्कृत हम इंजुरी मी नवीसान अलॉन की जदीद हस दर इंजा संस्कृत हम बेदूने वजन शेर मी नवीसान अलॉन हस वली खैली नमी नवीसान खैली ज्यादा अलॉन در فارسی هم جدیدن اینجوری شعر میگه بله آها در فارسی هم خیلی عالی الان جدید کی هست میاد اینها دلیل در فارسی دلیل چه میدهند چه دلیل دارند که الان در وزن نمی نویسیم در بدون وزن چه دلیل دارند ایشون یا همینجوری می نویسند که ممکنه به وزن بگیم کارمون سخت شه نتونیم همه حرفایی که میخوایم بزنیم و بگیم به خاطر بعضی چیزا رو بله همین درست میگن اونها هم درست میگن ما در این در همه جهان باشه این فکر که ما میکنیم چه هند باشه چه ایران باشه چه همه تو انگلیسی هم بلند ورس بکنم بله این در همه زبان هست ما که این چرا ببینیم اونها کی در وزن شعر می نویسند و بدون وزن شعر می نویسند هر دو چه فکر دارند آنها کی با وزن شعر می نویسند آنها فکر دارند که ما کی فکر می کنیم فکر ما هست فکر ما فکر مارا میتونیم اینقدر ما کلمه در ذهن داریم ما فکر مارا در آن کلمه میتونیم بیاریم و آن کلمه را میتونیم در وزن بیاریم آن کلمه را فکر برای فکر ما میتونیم کلمه پیدا میکنیم و آن کلمه را در وزن میتونیم بیاریم این کی هست اونها کی با وزن در وزن شعر می نویسند کلمه خیلی زیاد دارند اونا کلمه خیلی زیاد یاد دارند اونا خوب اونها کی بدون وزن شعر می نویسند اونها هم فکر قشنگ دارند اونها میگویند که برای ما فکر مهم است احساس مهم است thought مهم است ما چه فکر میکنیم این مهم است
فکر برای آن فکر می این وزن مهم نیست که ما آن فکر را در وزن بنویسیم. وزن مهم نیست، فکر مهم است، احساس مهم است. آنها هم خوبه داره، آنها هم اشتباه، فکر ایشون هم اشتباه اشکال نداره، فکر ایشون هم خیلی خوبه. ما که هر چیزی که می نویسیم و نوشتن، چه داستان می نویسیم، چه یک مقاله بنویسیم، چه شعر می نویسیم، این همه چیز یک فکر است. فکر مهم است. کسی هست که آن فکر را برای اون کلمه پیدا میکنه که با آن کلمه یک شعر میتونه بنویسه، با شعر میتونه یک کلمه بنویسه با وزن. کسی هست که برای آن کلمه مهم نیست، فکر مهم است، احساس مهم است، وزن مهم نیست و برای آن احساس خود میتونه کلمه پیدا بکند و یک شعر بدون وزن شعر میتونه بنویسد. این هم خیلی مهمه، اینا خیلی خوبه. به نظر من هر دو درستند. به نظر من هر دو درست. زبان فارسی شعر بدون وزن مثل انسان بدون لباس بعضی وقت درست. ما هندی در هندی هم میگوییم، ما هندی هم اینا چند میدونید، ما وزن را در فارسی چند میگوییم و چند به معنی پوشیدن هم هست. چند به معنی پوشیدن هست. اون چیکار میکنه؟ آن کلمه را، جمله را، نشر را در یک وزن میپوشند در یک وزن. ما بنابراین ما میگوییم که آنها که در وزن با وزن شعر نویسند، یعنی این معنی میدهد که آن شعر را با بحر میپوشاندند، پوشیده کرده اند. یعنی که وزن شعر را با وزن چیکار میکنه؟ وزن شعر را لباس میپوشاند. این هم خوبه برای زیبایی، برای زیبایی. و آنها که بدون وزن شعر می نویسند، آنها را چه میگن؟ لخت شعر میگویند، شعر لخت، بدون لباس شعر میگن. این هم خوبه. این هم اشکال در حقیقت درسته، مشکلی نداره. کسی اگر ببخشید کسی اگر ناراحت نباشه کسی که وقتی در حقیقت این درسته. بحر یا وزن لباس است، برای شعر لباس است. درست است این. استاد میگم ولی انسان بدون لباس هم زیباست. بله انسان بدون لباس هم خیلی زیبا هست بعضی وقت ها. اون پرنده را حیوان را ببینید، پرنده کدوم لباس میپوشه؟ آیا زیبا نیست؟ گاو، ببینید گاو برای اینجا خیلی زیبا هست، خیلی زیبا هست، ولی لباس که نمیپوشه. پس این کی لباس میپوشه، لباس نمیپوشه، این هم یک فکر ما هست. زیبا کی زیبایی است، زیبا معنی میدهد. در حقیقت زیبا اون کی معنی هست، اون معنی زیبا میشه. لباس کی زیبا نمیشه. لباس کی من چه لباس پوشیدم این زیبا نمیکنه، فکر من را زیبا میکنه مرا. در حقیقت باطنی چجوری هستم، دروغگو هستم یا راستگو هستم، فریب میدهم یا ایماندارم، چجوری هم این مهم است. این مهم است. پس معنی مهم است. معنی چه معنی با وزن باشه و بدون وزن باشه، شعر وزندار باشه، شعر بدون وزن باشه، معنی مهم است. اگر ما در وزن نوشتیم، شعر در وزن نوشتیم و معنی خیلی معنی نمیدهد، اون شعر چه وزنیه دیگه؟ اون در وزن هست، چه فایده داره اون شعر را که معنی نمیدهد؟ پس وزن با معنی خوب هست و بدون وزن کی بدون وزن کی می نویسند آنجا هم اگر معنی قشنگ هست، آن هم خیلی خوب است. بسیار عالی، بسیار عالی استاد. دیگر چیزی میخواید صحبت بکنید؟ بله، چند تا شعر بدون وزن فارسی بخون. آفرین، بخوانید. ما شعر وزن شما نوشتید یا مالکی است؟ شما نوشتید؟ یه شاعری تو ایران هست اسم آقای گروس عبدالملکیه. شاعر خیلی معروف هستشون؟ بله، جوون هست. الان زنده هست یا فوت کرد؟ جوون هستن. آفرین، خدا عمرت بده ایشون بهشون. خیلی خوبه، خیلی خوبه. بخوانید. آخرین پرنده را هم آزاد کردم، اما چیزی در این قفس هست که آزاد نمی شود. آخرین پرنده را هم آزاد کردم، اما چیزی در این قفس هست که آزاد نمی شود.
آزاد نمی شود. در مورد بدن گفتند چیزی در این بدن هست کفاست که آزاد نمی شود. خیلی فلسفانه گفتند. آفرین، خیلی فلسفانه، خیلی شعر عرفانی گفتند، شعر بسیار عالی. خیلی دیگر هم دارید استاد؟ یکی دیگه هم آقای شاملو هست. ایشون وزن بدون وزن داشت. شعر بدون وزن تو ایران باب کرد. یه شعرش هست: به راستی صلت کدام قصیده ای غزل. قصیده یک شعر طولانیه که توش غزل. فارسی. خیلی عالی. دوباره بخونید این استاد، دوباره بخونید. به راستی صلت کدام قصیده ای غزل. صدای شما قطع میشه استاد، نمیدونم چرا صدای شما قطع میشه. الان میاد؟ بله الان میاد. یک بار لطفا دوباره بخونید، در وسط نشنیدم. دوباره بخونید. به راستی صلت کدام قصیده ای غزل. ای غزل. آفرین. بله بسیار عالی، بسیار عالی. چه خوب. خیلی خوب استاد. پس جلسه ما که اینجا یکم خیلی خوب بود. امروز ما شعر خودمون را هم خوانده، شما که شعر فلسفه عرفانه خونده. شعر من در مورد شعر خود رود مقدس گنگ خوندم. دیگر ما دست شما در نکنه، لطفاً شما. دیگر ما در مورد وزن صحبت کرد. یکم در مورد رود گنگا هم گفتم به دوستان که معنی گنگا چیه و چه داستان هم یکم گفتم به دوستان. دیگر در مورد وزن هم صحبت کردیم ما. وزن سانسکریت کی ونسست بود و وزن فارسی کی اسم عربی داست، خیلی طولانی داست. بحر رجج مسدس مخبون مزال. بحر رجز مسدس مخبون مزال. این اسم همینجوری یاد هم میکنم استاد، همینجوری یاد هم میکنم، حفظم میشه که این شعر را خواندیم ما و برای این وزن را هم خواندیم که وزن فارسی که ونسست داریم ما آن وزن هست جتو تو ونسست مدیری تم جرو و وزن که این بحر رجج مسدس مخبون مزال هست این که وزن داره این مفاعلون مفتعلون مفاعلون. این هم برای این مثال هم آوردید دیدیم که در فارسی مثال کم داره. شما در همین وزن یک شعر نوشتید، خیلی دست شما در نکنه. خیلی ممنون که شما در همین وزن یک شعر نوشتید، یک بیت نوشتید. در فارسی کم پیدا میشه. اردو هم در این وزن کم داره، اردو هم که ما نمیبینیم ولی در ونسست چند در سانسکریت هندی میبینیم. سانسکریت خیلی زیاد هست، هندی هم ما میبینیم. اینجوری هست. پس در جلسه ما همین کار را انجام دادیم. خیلی خوب صحبت بود استاد امروز، خیلی خوب صحبت بود. دست شما در نکنه. خیلی ممنون. بس خیلی ممنون. بله خیلی ممنون استاد، خیلی ممنون که شما آمدید، دعوت من را پذیرید که شما. و برای جلسه آینده دوباره میبینیم با شعر جدید خودمون میایم به جلوی دوستان. در جلسه آینده همین شنبه وقت کم عوض میشه، در این وقت کم عوض میشه چون وقت این عوض میکنیم ما. در الان که 10 روز میایم ولی در جلسه آینده کم چون که مشکل پیش آمد وقت را کم عوض به دوستان خبر میدهیم ما که ولی روز همین باشه، روز که دوشنبه همین هست. خوبه وقت کم عوض میشه. پس خوبه استاد، خیلی ممنون. برای جلسه یک دیگر را دوباره ببینیم. خیلی ممنون. خدا نگهدار. خدا حافظ شما. نمو نمه به همه دوستان. خدا حافظ شما. خدا حافظ. خدا حافظ.